زندگی نامه آلیا بهاد، بازیگر زیبا و نوجوان هند. در ادامه این ویدیو با ما همراه باشید. قبل از آن چنل ما را سابسکرایب و برای حمایت از ما کافی است ویدیو را لایک نمایید. بیوگرافی آلیا بهاد. آلیا بهاد متولد 15 مارچ سال 1993 در بمبئی، بازیگر، خواننده و مدل بالیوودی که در یک خانواده کاملا سینمایی متولد شده است. پدرش ماهش بهاد کارگردان و تهیه کننده بالیوود، خواهرش پوجا بهاد بازیگر، طراح و تهیه کننده و برادرش راهول بهاد بازیگر و فتنسکار. از سمت پدری خواهر و برادر آلیا هستند و خواهرش شاهین بهاد از مادر و پدر یکی هستند. مادرش سونی رازدان بازیگر و کارگردان، همه جزئی از بالیوودند. آلیا برای اولین بار در سال 1999 در فیلم سنگرش جلوی دوربین رفت، ولی فعالیت حرفه‌ای آلیا از سال 2012 با فیلم استودنت آف دیروز از کمپانی کارن جوهر آغاز شد که با این فیلم آلیا به بالیوود وارد شد. در حالی که تصویر همگانی بر این بود که آلیا باید سخت تلاش کند تا به یک چهره محبوب و پرطرفدار تبدیل شود. با دومین فیلمش که هاوی 2014 ساخته امتیاز عالی در کنار راندیب هودا موج رضایت همگانی را برانگیخت و ثابت کرد که استعداد بازیگری و استار شدن را دارد. فیلم‌های بعدیش مثل دو ایالات در کنار ارجون کاپور و همپیتی شرما که دلهینا در کنار وارون داوان هم فیلم‌های رضایت بخش در سال 2014 بودند. قد آلیا بهاد 166 سانتی متر، وزن 54 کیلوگرم، دین هندو می باشد. آدرس خانه آلیا بهاد هند، ایالات مهاراشترا، شهر بمبئی. عادتها: موسیقی گوش کردن و مهمانی رفتن. بازیگر مورد علاقه رانبیر کاپور، گویندا، کارینا کاپور. رنگ مورد علاقه قرمز. آلیا بهاد سیگار نمی کشد ولی از الکل استفاده می کند. بدن انعطاف پذیر دارد، می تواند پاهاش را به سرش وصل کند. از سفر با هواپیما ترس دارد. دوستان عزیز، منتظر نظریات، انتقادات و پیشنهادات شما خوبان در بخش کامنت هستید.